باب الاهلة و شهادت علی. ماه دیدن، ماه چطور ثابت می شود که اول ماه مبارک رسیده؟ این دید با چیه؟ این دوستان با حساب و کتاب نیست. در جایی که ابر باشد، طوفان باشد، چیزی باشد، بله اونجا با حساب و کتاب اونا روایت دارم. اما در غیر آن، بله اونم روایتش انشالله اگر بریم در کافی شریف در کتاب چیز تهذیب الاحکام زیاده روایت. اگر اینجا نبود براتون نقل از اونجا میخوانیم. عن ابی عبدالله علیه السلام، حضرت امام صادق علیه السلام فرمودند انه سئل عن الاهله. از حضرت امام صادق علیه السلام پرسیدند که اهله که در قرآن مجید آمده اون منظور چیه؟ فرمودن هی اهلت الشهور، این منظور هلال های ماه ها هست که اول ماه قمری با چی ثابت می شود دوستان؟ با هلال ثابت می شود. فاذا رأیت الهلال فصم، پس هنگامی که هلال را دیدی روزه بگیر. و اذا رأیته فافطر، و هنگامی که روزه را هلال را دیدی افطار بکن. پس اول رمضان با چی ثابت می شود؟ با دیدن هلال. پایان رمضان هم با چی ثابت می شود؟ با دیدن هلال ماه شوال. امام صادق علیه السلام روایت فرمودن از که امیر المؤمنین علیه السلام این چنین می فرمودن لا اجیز فی الهلال الا شهادت رجلین عدلین. که خب شما قبلا خدمت شما عرض کردم که هلال را باید همگی ببینن. هلال طوری نباشه که اینجا 10 نفر ایستادیم ولی نگاه میکنیم هلال پیدا نیست، یک نفر ادعا داره که من میبینم، ما نگاه میکنیم نمیبینیم. این قبول نیست. بله باید که همه طوری باشد که همگی ببینن. اگر در شهر که ما هستیم اینجا در شهر دود زیاد، غبار، ابر و باران و برفباری هست، خب موانعی هست که آدم نمیبینه هلال را. و 2 نفر از بیرون شهر میآیند میگن که ما هلال را دیدیم. این 2 نفر باید عادل باشند، حداقل 2 نفر عادل باید شهادت بدهند. 2 نفر بله که آدم صالح باشند. محمد ابن مسلم روایت کرده لا تجوز شهادت النساء فی الهلال، که شهادت زنها در دیدن هلال، بله که هیچ کی ندیده، 2 نفر خانم آمده میگه ما دیدیم، این قبول نکن. حضرت امام صادق علیه السلام میفرمایند که امیر المؤمنین صلوات الله علیه فرمودند لا تجوز شهادت النساء فی الهلال ولا تجوز الا شهادت رجلین عدلین. شهادت خانم ها در دیدن هلال این بله جایز نیست، یعنی قبول نیست. و قبول نیست مگر شهادت 2 نفر مرد عادل. اگر آدم این را با شهادت میخواست ثابت بکنه، چون در شهر مثلا ابر باران یا دود مانند تهران که اینقدر دوده که اصلا هیچ وقت ماه را نمیبینید اونجا، خورشید نمیبینید خیلی وقتا. عن الفضل بن عثمان قال ابو عبدالله علیه السلام لیس علی اهل القبلة الا الرؤیا. حضرت امام صادق علیه السلام فرمود که بر اهل قبله واجب نیست بجز از رؤیت هلال. لیس علی المسلمین الا الرؤیا، بر مسلمین آن چیزی که واجبه رؤیت هلال. بله. اذا رأیتم الهلال فصوموا، حضرت امام باقر علیه السلام فرمودند هنگامی که ماه را دیدید روزه بگیرید. و اذا رأیتموه فافطروا، و هنگامی که ماه را دیدید بعد بگید که الان عید شده دیگر روزه گرفتن حرامه. و لیس بالرأی ولا بالتظنی، بله دیدن اول ماه با محاسبه نیست، با حساب کردن نیست که حساب بکنید، با رأی، با فکر، با نظر ثابت بشه. ولا بالتظنی، نه با گمانه، باید که آدم ماه را ببینه. وليس الرؤية أن يقوم 10 نفر فيقول واحد هو ذا وينظر 9 فلا يرونه. رؤیت این نیست که 1 نفر میبینه بقیه نمیبینن. مثلا 10 نفر ایستاده اند، امام علیه السلام میفرمایند 10 نفر ایستاده اند، 9 نفر نمیبینه، 1 نفر میگه من میبینم اونجاست. این رؤیت نیست. بله رؤیت چیه؟ اذا رآه واحد رآه الف. رؤیت اینه که اگر 1 نفر دید 1000 نفرم ببینه، 1000 نفرم ببینن. عن ابي عبد الله عليه الصلاة والسلام اذا غاب الهلال قبل الشفق فهو لليلته واذا غاب بعد الشفق فهو لليلتين. اگر هلال قبل از شفق غروب کرد و غایب شد، شفق اونه که سرخیه که می آید، اول که شما خورشید غروب میکند یک بله
یک سرخی در مشرق پیدا می شد. این سرخی می آید بالای سر آدم می رسید. بالای سر آدم که رسید، این اول نماز مغرب دیگه. اون وقت آدم می تواند افطار بکنه. بعد این سرخی جلو میره طرف قبله را می بینید، شما طرف مغرب را می بینید، اونجا هوا سرخه. اونم که غایب شد، اون شفق، اون سرخی که رفت، از بین رفت، بله، این دیگر خیلی فاصله نداره دیگر، بالای سر آدم میرسه و بعد از بالای سر رفتن تا به جلو میرسه، خیلی زیاد نیست. اگر هلال قبل از شفق غایب شد رفت، اگر او هلال امشبه، و اگر بعد از شفق غایب شد، این دو شبه هست. اذا صح هلال شهر رجب فعد 59 يوما وصم يوم 60. بله، چون ماهای عربی دوستان عزیز، یک عموما یکیش کامل، یکیش ناقص، یک کامل، یک ناقص. اگر هلال ماه رجب را آدم یقین داشته باشه که کی دیده شده، اول رجب کیه، پس از اونجا 59 روز حساب بکنید. 59 روز حساب بکنید. خب یا شعبان 29 روزه، یا رجب 30 روزه، یا بالعکس. 59 روز که کامل شد، بعد از اون روز 60 را روزه بگیر.